سلام به همگی، من مرضیه هستم. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. امروز برگشتم با آموزش این بافتمون. توی این مدل قراره با هم یاد بگیریم که چطوری به صورت نامحسوس موهامون رو تا جایی که دوست داریم بلند کنیم. پس اگر دوست دارید این کار رو یاد بگیرید، بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. مرحله اول آماده سازی موهاست. کلاً برای هر مدل مویی که میخوایم داشته باشیم، برای اینکه کارمون تمیز باشه، اول باید یه زیرساز مرتب داشته باشیم. برای این مدل مو من از واکس مو استفاده میکنم. مرحله دوم مرحله دنبه اسبی کردن موهامونه. موها رو کامل جمع میکنیم بالا به شکل دنبه اسبی، برس مو میکشیم که کارمون تمیز و مرتب باشه. ریز موها رو دوباره واکس مو میزنیم و با یکش محکم میبندیم. برای اینکه دنبه اسبیمون سفت‌تر و محکم‌تر باشه و یکم بیاد بالاتر، باید یکش باریکتر رو دقیقاً بالای کش اول ببندیم. مرحله بعدی مرحله کاور کردن کشمون. یه تیکه از موهای خودمون رو برمی‌داریم، دور کشمون میپیچیم که کامل کشمون رو پوشش بده و کشمون اصلاً مشخص نباشه و انتهای مو رو با سنجاق فیکس میکنیم. مرحله بعد مرحله آماده کردن موهای مصنوعی. برای طبیعی‌تر شدن این بافت مو حتما باید از موهایی که همرنگ موهای خودمون باشه استفاده کنیم. موهای دو سرباز مصنوعی رو به دسته های این حجمی تقسیم می‌کنیم. مرحله آخر مرحله بافتن و اضافه کردن موها. موهای خودمون رو به 3 قسمت مساوی تقسیم می‌کنیم و یه دونه بافت ساده میزنیم. یه دسته از موهای مصنوعی رو برمی‌داریم و دقیقاً زیر دسته بالایی مو از وسط موها رو به 2 دسته پایینی موهای خودمون اضافه می‌کنیم. یه قسمت به سمت راست و یه قسمت به سمت چپ و بافت ساده ستایی میزنیم و در آخر با یک کش کوچیک پایین موها رو میبندیم. اینم از ویدیو آموزشی امروز. امیدوارم که دوستش داشته باشید. همین مدل باف رو من با یه سبک دیگه و با موهای رنگی قبلا آموزش دادم. لینکش رو میذارم این بالا. اگر که دوست داشتید حتما ببینید و نظرات قشنگتون رو حتما برام کامنت کنید. لطفاً با لایک این ویدیو و سابسکرایب کانالم به من انگیزه بیشتری بدید. به زودی میبینمتون. پس تا دیدار بعدی، خداحافظ.